دنیا ثمر معرفتی انسان است، ناجوری آن کثافتی شیطان است. از بخیردان امیدینه که مطلب تعمیری جهان کاری خیردمندان است. تعمیری جهان کاری خیردمندان است. قبرستان نگر ای نامسلمان، کی حال دارند هم شاه و گدایان. یکی بر کله می گفت که شاهم، ببین حالا که من در زیر خاکم. بودم من هم نشین با ماه و رویان، که حالا در دهانی کژدمانم. و قبرستان نگر ای نامسلمان. گر بیرن جان دل را عاقبت خواهد کنم، چون گدایی روی راه کنجی آزارت کنم. گر خوری نانی کسی اندیشه حالش بکن، گر نمکدان بشکنی در غم گرفتارت کنم. گر نمکدان بشکنی در غم گرفتارت کنم. با خاکی تنهارت کنم. سحر می گفت بلبل باغ و بام را، در این باغ جز نهال غم نروید. به پیری می رسد خار بیابان، اگر گل چون جوان گردد بمیرد.
پیری میرا خاری بیابان ولی گل چون جوان گردد می را